زود کجا رفته بودی؟ مگه پشت سرت هم چشم داری؟ چطوری همه چیو میبینی؟ شاهمیر، اینم از مزیت‌های زن دوم بودنی دیگه. تو هم خیلی جالبی. تو میخوای هم ظلم کنی و هم مهربون به نظر برسی، هم کسی بهت ظالم نگه. واو. بی خیال. به من بگو اون چطوره؟ بیچاره خیلی خسته بود، خوابیده. ازت خیلی هم عصبی بود. آره، واسه همین منم بیدارش نکردم. شاهمیر لطفاً وسایل اونو ببر توی اتاقش. تموم شب با احساس این که مال آزراست خوابم نبرد. تو نگران نباش، من خودم فردا حتما یه کاریش میکنم، ولی لطفا زیاد اطرافش نباش. نمیخوام تو خونه جنجالی به پا بشه. راستی چیزی اونم که بار داره، ولی تو چرا فقط مواظب منی؟ چون اول تو خبر خوشو دادی. حالا شاید بعدن اونم واسم مهم بشه. حالا میرم، دیرم شده. بعدم میبینمت. خداحافظ. دخترم واسه اون بدبختم صابونه ببر. لازم نیست، خونه خودشه، مثل همیشه سلام خودش مامان. بیاد. سلام پسرم. اون زن دردونت هنوز بیدار نشده؟ باید استراحت کنه، نمیتونه بیاد. ما که اصلا بچه به دنیا نیاوردیم، نه؟ مسکانو میدیدی؟ با اون حالش کارای خونه رو میکرد. واسه همینم از این خونه فرار کرد. ببینی، با 1000 دعا و زاری و با تصمیم اون من توی این خونه اومدم. حالا کاری نکنین که اعصابش به هم بریزه و دوباره منو. خودش هم خونه داره هم کار. خودتونم میدونین که اون هیچ وقت آزرا نمیشه. آفرین پسرم، هرچی میخوای بگو. از مجبوری مامانت سو استفاده کن. عروسی خواهر یتیمت نزدیکه، تو چرا نگی ها؟ اون داداش بزرگتم که ما رو ول کرد و رفت. تو هم هر کاری میخوای بکن. خیلی ممنون، من سیر شدم. سر کار یه چیزی میخورم. برو واسه اون زنش صابونه ببر، بعدن زنگ نزنه شکایتمونو کنه. من نمیبرم، ناسلامتی دارم عروسی میکنم. همه ی کارا رو ریخته سر من. اون عروستون که فرار کرده و دومی هم که از قصه افتاده روی تخت. اون یکی هم که بستریه. فقط مون حنای بدبخت. ببینم اصلا به من چه ربطی داره آخه؟ چرا باید خوشخدمتی مونا رو بکنم؟ آخه دختری که عروسش نزدیکه، همه هواشو دارن، بهش میرسن، ولی عروسای تو منو کردن کلفت این خونه. یادش بخیر. چه روزای خوبی بود وقتی شاهنوازم بود. هر دوتاشون واسه خوب بودن چه کارایی که نمی کردن. خیلی قدرمو میدونستم. به شاهنواز میگفتم شاهمیر از تو بهتره. بعد شاهنواز تلاششو 2 برابر میکرد. بعد به شاهمیر میگفتم که شاهنواز از تو بهتره. اون وقت شاهمیر چه تلاشی میکرد که از اون بهتر باشه. هر دوتاشون تلاش میکردن که پیش مامانشون خوب باشن و مامانشون ازشون راضی باشه. حنا، به عابد زنگ بزن.
بهش بگو که پاشه بیاد. هر ستایمون بریم شاهنواز رو راضی کنیم برگرده خونه. بعد اومدنش همه چی خوب میشه. آره، فکر خوبیه. پس بهش زنگ بزن زود بیاد. فعلا که دارم صبونه میخورم. مؤدب باشی یا نبینم بهش چیزی بگی. سلام داداش. شما اینجا؟ پسرم دلتنگت بودیم. حالا تو بیا بشین. شاهنواز پسرم اومدیم که راضیت کنیم. بیا بریم خونه. نه مامان، الان خیلی دیر شده. این حرفو نزن پسرم، تو عزیز منی. مامانت با پای خودش اومده تو رو راضی کنه، پس قبول کن. من رفتم خونه به حساب خواهرات رسیدم. ببین الانم با خودم آوردمشون. پسرم مامانام بچه هاشونو میبخشن، حالا این بار نوبت توی که ببخشی. بیا بریم خونه عزیزم، قربونت برم. آره داداش، لطفاً ما رو ببخشید. بیایید با هم بریم خونه. تو خونه‌ای که به زن و بچه‌م ارزش نمیدن، منم اونجا نمیمونم. این چه حرفی شاهنواز؟ اونجا خونه خودته. واسه همین اومدیم دنبالت. حال مامانو ببین، هر لحظه به یادت گریه میکنه. تو چطوری میتونی این کارو بکنی؟ یعنی ما دیگه مسئولیتت نیستیم و هیچ حقی نداریم؟ خواهر من، مگه زن و بچه ها مسئولیت من نیستن؟ اونا رو من هیچ حقی ندارن؟ بس کن دیگه شاهنواز. اینا اشتباهشون رو فهمیدن. همه چی رو فراموش کن و بیا بریم خونه. همه چش به راهتن پسرم. حالا چه فایده‌ای داره مامان؟ من با شما بیام چی کار کنم؟ فقط چند روز دیگه اینجا. چرا؟ یعنی چی؟ شرکت منو یه جای دیگه میفرسته. کیه؟ آهان تویی؟ من فکر کردم که کسی خونه نیست. حتما تو آشپزخونه گربه اومده. گربه بود. دیشب چطور گذشت؟ چقدر حسرت داشتی نه؟ که بیای اینجا به خونه من، به اتاق من و حتی به تخت من. لطفاً آسرا این حرف رو ول کن، وگرنه دیوونه میشی. من که دیوونه بودم، دیوونه هستم و الان دیوونه تر میشم. چی شد آسرا؟ عقل تو از دست دادی؟ آره، عقلمو از دست دادم. شوهر عزیزم با دوست خوبم با همدیگه منو دیوونه کردن. کی منو دیوونه کرده ها؟ تو منو دیوونه کردی. تو و شاهمیر با همدیگه آزرا رو دیوونه کردین. شما دوتا منو دیوونه کردین و من فکر میکردم تو بهترین دوستمی. آزرای احمق فکر میکرد مونا دوستش. هر دوتون منو مسخره کردین نه؟ دوتایی به هم خندیدین و گفتین آزرا دیوونه است، از عقلشو از دست داده. شما دوتا با هم منو دیوونه کردین. میفهمی دیوونم کردین. لطفاً با شاهمیر دست به یکی کردین و منو مسخره میکنین ها؟ شبا کنار اون میمونی ببینم راحت خوابت میبره. تو چرا از اول نگفتی که دوستش داری؟ تو منو دیوونه کردی. کجا فرار میکنی؟ خدا جواب تو بده. تاوانشو پس میدی. اشکامو ببین.
میخوای از مادر و خواهرای یتیمت خلاص بشی؟ مامان، من دیگه گول این حرفاتون رو نمیخورم. منم آینده دارم. بچه هام حق دارن جای خوب درس بخونن. من چرا نرم؟ آره پسرم، حق زن و بچه هاته، فقط اونا حق دارن. مامان و خواهرات هیچ حقی ندارن، نه؟ این چه حرفیه که میزنین؟ خواهرام که یکیش ازدواج کرده، اون یکیش هم داره ازدواج میکنه. فقط شما میمونین که شاه میرم کنارتونه. اگه دوست داشتین من با خودم میبرمتون. چرا رک نمیگی شاه نواز؟ چرا نمیگی از من هیچ امیدی نداشته باش مامان؟ چرا نمیگی من زنم و دوست دارم ها؟ آفرین پسرم، آفرین. خیلی خوب نتیجه زحمتمو دادی. آفرین به تو که قدردانم بودی. اصلا اینجوری نیست. شما به هم اعتماد کنید. بس دیگه پسرم، من خیلی خوب زن تو میشناسم. اون که از اولم میخواست تو از مادرت و خواهرات دور باشی. حالا دیگه به مراد دلش رسید؟ من به دیدنتون میام، اما فقط میمونه همسرم. اون با شما هیچ نسبتی نداره. من پسرتونم و به دیدنتون میام و به مسکان هم اعتماد دارم که منو از انجام مسئولیت ها مانع نمیشه. و اگه فکر میکنین که مثل قبل مسکانو پیشتون میارم که شما و این دخترات هر کاری که دلتون خواستین انجام بدین و اذیتش کنید، کاملا اشتباه میکنید. هیچ دینی به شوهر همچین اجازه‌ای نمیده. حنا خواهرمه و برای عروسیش هر کاری که بتونم انجام میدم. اشکالی نداره. اگه پسرم بدون من میتونه زندگی کنه، پس منم همین کارو میکنم. بریم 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 بریم. زنده‌ای؟ بله سعد. شما مریض شدی؟ نه پسرم. منو دایی فرستاد اینجا. گفت بهتون بگم که میخواد وسایلتون رو بیاره اینجا. یعنی چی که وسایل رو بیاره؟ برای وسایل زنده‌ای جدیده جا نیست، واسه همین دایی گفت وسایل شما رو بیارن اینجا. پاشو برو به داییت بگو که هم منو هم وسایلمو با هم دیگه بندازه دور. حالا که زندایی جدید تشریف آورده دیگه به قدیمی ها نیازی نداره. برو به داییت بگو. خب چرا تو و مونا نمیرین اونجا؟ حقیقتشو بخوای واسه اینه که مونا میخواد این پایین بمونه که دل همگی رو به دست بیاره. مامان، این 200,000 تا برای عروسی حناست. باشه پیش خودت. بدون پول تو هم عروسی دختر یتیمم برگزار میشه. احتیاجی به پول تو ندارم. میدونم که از دستم ناراحتین، اما شما منو درک کنین. من نه شما رو تنها میذارم
نه از مسئولیتام فرار میکنم. خودتون قضاوت کنید. اگه من آرامش داشته باشم بهتر میتونم به شما رسیدگی کنم. واسه همیشه که نمیرم. مرتب بهتون سر میزنم. اینجوری که دارم میبینم زنت اجازه نمیده رفت آمد کنی. شما نگران نباشین. اون هرگز مانعم نمیشه. لطفاً بگیرش. چی بگم والا؟ حالا که انقدر داری بهم اصرار میکنی این پولو میگیرم. ولی یه چیزی یادت باشه شاهنواز، تو پسر منی، اینجا هم خونه توه. 100 بار که هیچی، 1000 بارم بیای کسی نمیتونه مانعت بشه. ولی اون زن نمک نشناست اون حق نداره پاشو بذاره اینجا. تو خونه من هیچ جایی واسه اون نیست. هانا، از کی که داداشت اومده نشسته؟ خب یه لیوان چایی بیار. سلام داداش. یه جایی خوندم به آدما نباید زیادی محبت کنی وگرنه براشون بی‌ارزش میشی. شاید هیچ وقت نمیتونستم تو رو درک کنم اگه در حق آزرا اینجوری ظلم نمیشد. من 1000 بار با آزرا گفتم هر وقت اذیت میشی بگو، نذار تو دلت بمونه. اگه غم و غصه رو تو دلت نگه داری ضیق میکنی. زنی که سکوت میکنه از همه طرف بهش ظلم میشه. حق داری. بیچاره آزرا، کاش مثل تو بود. زن باید عاقل باشه. خودش باید احترامش رو نگه داره. بعد میبینه محبوبش براش جونم میده. راستی شاهنواز، یه مقدار از وسایل جهیزیم تو اتاق انباریه. هر وقت رفتی برام بیارشون. آها، یه سری هم تو کابینت‌های آشپزخونه‌ن. ولی وسایل آزرا هم اونجا تو کابینته. چطوری جداشون میکنی؟ بهتر خودت بری، چون به خیال خودم میرم. من نمیرم. آخه میترسم مامانت جهیزیه‌مو پس نده. جدیدشو برات میخرم. مامانم به سختی پول جمع کرد تا تونست جهیزیه‌مو کامل کنه. اونا برای من ارزش معنوی دارن. تازه چرا باید از دوباره بخریم؟ خب راستش میخوام آزرا هم ببینم و بهش دلداری بدم. دلداری؟ آره. وقتی یه نفر همه اعتمادش رو از دست بده و عزیزاش نیاز داره که باش همدردی کنن. این که مال آزراست مگه نه؟ آره. خب کشی. این چرا اینطوری کرد؟ به خواهر شوهرش هدیه داده. اون عروسم خیلی مهربونه، ماشاءالله چشم نخوره. شاید شاهمیر بهتون نگفته، ولی پول غذا و تشریفات عروسی رو از من گرفته. این مسئله بین تو و شوهرته، به ما ربطی نداره. ولی من میگم در واقع اصل فداکاری و آزرا انجام داده. بپرس چرا؟ چون با وجود مشکلاتی که با شوهرش داشت معرفت به خرج داده واسه عروسی خواهر شوهرش کمک کرد. البته واقعیت اینه که اون از دوستش ضربه خورده.
ما که بهش بدی نکردیم. سلام مامان. سلام عزیزم، نوه خوشگلم، فدات بشم من. مامان بزرگ قربونت بره. پس داداشت کجاست؟ سلام مادر جون. بچه پیش مامان مسکانه. شاهنواز، خیلی واضح بهت گفته بودم که این زن حق نداره پاشو بذاره اینجا. بهتره بدونین که من فقط اومدم وسایلمو ببرم. زن داداش، خیلی دیر اومدی، خیلی تنها. عشق زندگی، اون منو از اتاقم بیرون کرده، منو فرستاده تو انبار. من میتونم اشکاتو پاک کنم، ولی باید رو پای خودت وایسی و اشکاتو پاک کنی. آزرا، برای خودت زندگی کن دختر. من که میخواستم جلوتر برم، ولی سرنوشت با هم کاری کرد که به جای جلو رفتن چند قدم عقب‌تر رفتم. زن داداش، من که باردارم شدم، ولی اون با من. تمومش کن آزرا. تو از اشک ریختن برای اون خسته نشدی؟ خجالت نمیکشی که به خاطر اون گریه میکنی؟ کسی که به خودش احترام نذاره همیشه تنها میمونه، درست مثل تو. هنوزم دیر نشده، به خودت بیا، واسه خودت و بچت یه دنیای جدید بساز. اون که اصلا به فکر تو نیست، تو هم واسه همیشه فراموشش کن. ولی آخه زن داداش، شرایط تو فرق داره. خونه مامانت سرپناهت بود، ولی من که جایی رو ندارم برم. دارم. لازم نیست جایی بری. این خونه یه ملک مشترک بابا و عمته که با هم شریکن. تو هم از این خونه سهم داری، حقته. مثل یه صاحبخونه زندگی کن. ولی این خونه که عشقمو به هم بر نمیگردونه. آزرا، اینقدر گدایی محبت نکن. به خودت احترام بذار، حق تو بگیر. این آدمای ظالم تو رو انداختن گوشه انبار. چرا؟ چون خوب میدونن اگه هر بلایی هم که سرت بیارن کسی نیست به دادت برسه. من لیاقت ندارم که یه ذره محبت ببینم، احترام ببینم، من از خودشون بدونن. قلب بعضی ها مثل سنگ خارا میمونه. اینا از همون آدمان. شاید واسه همه یه دارو ندارم و مثل یه لشکر شکست خورده بهشون غنیمت دادم. ولی بیشتر از هر چیزی خیانتش عذابم میده. بس کن دیگه آزرا. حرف
زدن با تو فایده نداره. تو مثل آدمی هستی که عمدن خودش رو به خواب زده، بیدارم نمیشه. بیخیال، بگذاریم. هر وقت بیدار شدی میتونی از حقی که اینجا داری استفاده کنی، حقی که ازش بیخبر بودی، ولی محض رضای خدا هرگز از حق و حقوقت دست بر ندار، چون فقط حق تو نیست، حق اون بچه معصومه. دیگه باید واسه اون زندگی کنی، باید به خاطر اون نفس بکشی، حتی غذا تو هم به خاطر اون بخوری. ممکنه غم جدایی از شاهمیر عذابت بده، ولی تو باید قوی بمونی و مبارزه کنی دختر جون. داشت آزرام که دیگه شورشو در آورده. آخه این چه مریضیه که اصلا خوب نمیشه ها؟ آخه اینم شد زندگی. تو این خونه عروسیه ولی انگار نه انگار، نه آهنگی نه رقصی. والا ماتم کده است دیگه. زودتر عروسی کنم برم از اینجا. دخترم خودشون باید درک کنن دیگه. من که نمیتونم یکی یکی برم پیش عروسام و مسئولیتشون رو بهشون یادآوری کنم. این آدم ها اونقدر بی وجدانن که اگه تو بمیری برات فاتحه هم نمیخونن. باید برای بچت زندگی کنی، برای آینده اون زنده بمونی، حتی غذا تو به خاطر اون بخوری. آزرا بیا غذا تو بخور. کجا میری؟ همینجا بشی. نمیخوام قیافه هیچ کدومتون رو ببینم، واسه همین میرم. صحیح. اگه نمیخوای قیافمون رو ببینی پس چرا داری از غذای ما میخوری؟ چون که این حق منه. آزرا چه خبره؟ تو خیلی پررو شدی یا داری جلوی مامانم بی‌ادبی میکنی. اگه داداش شاهمیر همین الان تو رو از این خونه بندازه بیرون چی کار میخوای بکنی؟ نمیتونه بیرون کنه، چون این خونه مال منم هست. نه خیر، خونه شوهرته، اونم که تو رو توی انبار زندونی کرده. این از لطف من بود که اجازه دادم اینجا بمونی، نذاشتم آواره کوچه بشی. نمیتونین این کارو کنین، به ضررتون تموم میشه، چون این خونه ملک مشترک شما و بابامه. پس چون خونه بابام و شوهرمه، منم به طور مساوی اینجا حق دارم. آزرا تو میخوای منو به دادگاه بکشونی؟ تو با من حرف نزنی به نفعته، چون ممکنه کنار پرونده مالکیت پرونده خیانتم برات باز بشه. مادرشم مثل خودش مکار و فتنه‌گر بود.
با حیله و نیرنگ داداشم و بازی داد. دخترشم شاهمیر رو گول زد. یه عمر من و مامانم وقت گذاشتیم و تمام راه و رسم زندگی رو بهشون نشون دادیم. ما خواهر و برادر اونقدر به هم علاقه داشتیم که مردم میگفتن شما یک روح در 2 بدن هستین. یادمه وقتی میخواستیم این خونه رو بخریم داداشم گفت صفیه جون نگران نباشی، یا من و تو نداره که، تو خواهرمی، همیشه کنارتم. پس شما قرضای دایی رو بهش پس ندادین مامان؟ عمرش کجا مهلت داد که قرضشو پس بدی؟ چند دفعه بابا تلاش کرد ولی اون گفت همونطوری که آزرا مال خودتونه این خونه هم مال شما باشه. من از کجا میدونستم که یه روزی این دختر بیچشم و روش ادعای مالکیت میکنه، بوی پول به دماغش میخوره و میخواد خونه رو تقسیم کنه. این حرکت زشت و تا حالا کسی تو فامیلمون انجام نداده. ایشالله اون مامان خیر ندیدش تو قبر آرامش نداشته باشه که اینجور دختری تربیت کرده. میبینی؟ الانم میخواد عمه یه پیر و شوهرشو بکشونه داد که خجالت نمیکشه؟ واقعا زشته. خوب شد که دوستش بهش خیانت کرد. از هر دستی که بدی از همون دستم پس میگیری. این دختر لیاقت خانواده ما رو نداره. ببین کی گفتم حنا، این حرف مادر تو یادت باشه. همین مونا میتونه بهش یه درس حسابی بده. این خط، این نشون. بدبخت احمق چی فکر کرده؟ میخواد منو بکشونه دادگاه. دختره اصلا حیا نداره، حالیش نیست به بزرگترش احترام بذاره. شاهمیر، این خیلی خطرناکه. اینجوری نیست. واسه خودش چیزی پرونده. از این ارزه ها نداره. با اون حرفاش ارزه نداره. ببین خودت هم میدونی اون هیچ وقت چیزی نگفته. این اولین باره. داری از کی حرف میزنی؟ آزرا دیگه. پس کی؟ هوش و حواستو همش پیش آزراست نه؟ تو از کی حرف میزدی؟ از مامانت. چرا؟ مامانم چی بهت گفته؟ دیگه چی باید بگه؟ ببین مونا، اومدن به اینجا تصمیم تو بود، پس همینجا زندگی میکنیم باشه؟ دیگه اونقدر پیش رفتیم که برگشتن هم امکان نداره. مگه من از برگشتن حرف میزنم؟ ولی خداییش زندگی کردن با مامانت واقعا سخته. آزرا به هم میگفت ولی فکرشم نمی کردم که تا این حد خونم به جوش بیاد. که اینطور؟ با این حال من کنار تو. به اون فکر کن. اون بالا خودش تنهایی. کاش میتونستیم بازم دوست بشیم. حداقل با هم همدست میشدیم. خب دوباره باهاش دوست شو. کی جلوتو گرفته؟ اگه تونستی به منم بگو. اگه شکایت کنی چی کار میکنی؟ این کارو نمیکنه. از کجا مطمئنی؟ آزرا خیلی منو دوست داره. این کارو نمیکنه. اصلا خوشم نمیاد. از چی خوشت نمیاد؟ از محبتت نسبت به آزرا. بی خیال. اینا توهمات خودته، فهمیدی؟ ببین مونا، من به تو آزرا
حق مساوی میدم. یعنی چی؟ یعنی همینطور که کنار تو هم میخوام که کنار آزرا هم باشم. فعلا که از دستم ناراحت و عصبانی. وقتی یکم آروم شد من راضیش میکنم. پس برو پیشش که راضیش کنی. واسه این کنار منی چون اون بهت محل نمیذاره؟ با من درست حرف بزن مونا. دیگه به من تیکه ننداز. شاهمیر من آزرا نیستم. آره معلومه. کم کم داره معلوم میشه که تو آزرا نیستی.